اون بخش رو که اگه اجازه بدیم ویژگی‌های تفکر دیزاین چند تا از ویژگی‌ها رو بریم جلو، چون سوالی که کردن خیلی جالبه. میگن که درست هم میگن ما در ایران خیلی از دبستان و از دبستان شروع شده به فکر کردن آموزش هم نمی‌دیم. یعنی به تنشایی که به ما به یک وسیله میدن که فکر بکنیم، خودمون فکر کنیم، انشاست. اونم یک چیز دکوراتیوه، چون میدونیم که آخرش ما خودمون احتمالاً نمی‌نویسیم، یه نفر بهمون می‌نویسه، ما می‌نویسیم میدیم اونجا. این روش فکر کردن اگه شما چه افراد اینجا با آیلتس آشنان؟ خب آیلتس امتحان زبان نیست، امتحان فکر کردن. به همین خاطر ایرانیان تو تافل خیلی موفق کردن، چون تافل امتحان زبانه، تو میتونی یاد بگیری بری امتحان بدی. ولی آیلتس انگلیسی ها این هوشمندی رو داشتن که در قالب زبان کار انگلیسی ها همیشه اینجوریه، در قالب زبان اومدن در واقع فکر کردن و چیز میکنن، چون در آیلتس شما باید فکر کردن هم بلد باشین. دانستن زبان انگلیسی بهتون کمک نمی‌کنه لزوما کامل یعنی کافی نیست، باید فکر کردن. ما فکر کردن یاد نگرفتیم متأسفانه در سیستم آموزشی. ما فکر ببینید اصلا ما با وجودی که یک کشوری هستیم که یکی از در واقع مهدای فلسفه و منطقه، ولی ما تو مدرسه فلسفه و منطق اخیراً تازه یک چیزایی به در اومده که میخوان مدارس، حالا چقدر موفقن نمیدونم، ولی فلسفه منطق یاد نمیدونم. اون اساس فکر کردن اینو یادید. حالا یکی از ابزارهایی که ما میخوایم چند تا از ویژگی‌های تفکر دیزاین رو سریع ازش بگذاریم در بریم سراغ تمرین. جالبش اینه که من چون در 10 سال گذشته خیلی در این حوزه تحقیق کردم، یعنی یکی از هابی‌های من در کنار کارم همیشه در حوزه تفکر دیزاین سعی می‌کنم آپدیت باشم. 40 ویژگی مختلف حداقل من پیدا کردم که در واقع در تفکر دیزاین هست که دیزاینرها دارن و ازش استفاده میشه. و این 40 ویژگی خب خیلی زیاده. من امروز چند تا از این ویژگی‌ها رو میخوام باهاتون در میون بذارم و معروف‌ترینش شاید همون چیزیه که دیزاینرها بهش مشهوره، تفکر بصری یا ویژوالایز کردن. تفکر بصری نتیجه همون بازی نیمکره چپ و راست و قدرت بازی دیزاینرها در نیمکره راست. چرا؟ چون شما وقتی که بصری فکر می‌کنید سعی می‌کنید اون چیزی رو که تحلیلی دارید فکر می‌کنین با اون چیزی رو که می‌تونیم باش در واقع خلاق فکر کنیم ارائه بدیم. یعنی بخواید فکر نیمکره چپ و با نیمکره راست از طریق ابزار نیمکره راست، چون بصری سازی یک ابزار نیمکره راست ولی نیمکره چپ داره تحلیلی فکر می‌کنه. وقتی اون رو می‌خواید یا می‌خواد در دنیای امروز یک رشته جدیدی در دیزاین مطرح شده، چیه اسمش؟ اینفوگرافیک. اینفوگرافیک دلیلش اینه، اینفوگرافیک بخش اینفوش بخش نیمکره چپیشه، گرافیکش به بخش نیمکره راستیشه. این ترکیب این دوتا رو در واقع بصری سازی. ولی برعکس اون چیزی که خیلی ما فکر می‌کنیم، بصری سازی اونایی که معمارن کاملا مطمئنا اینو درک می‌کنن که بصری سازی فقط وسیله زیبا جلوه دادن نیست. این وسیله نیست که من میخوام به شما یه چیزی رو قشنگ نشون بدم بصریش میکنم، بهش در واقع رنگ و لعاب میدم، بهتون ارائه میدم. بصری سازی وسیله برای فکر کردن. به عبارت دیگه همونجوری که آقای ایران میگه، دیزاینرهای حرفه‌ای سالها وقت خود را به آموختن طراحی، اینجا عمدن کلمه طراحی یعنی همون چیزی که بهش میگیم دراینگ، اختصاص میدن. تمرین طراحی فقط برای به تصویر درآوردن ایده ها نیست، کاری که اکنون میتونم به واسطه نرم افزارهای ارزان نیست انجام داد. در عوض دیزاینرها طراحی رو یاد میگیرند
که بتوانند ایده هایشان را بیان کنند، برای اینکه بتونن شیر بکنن. من هیچ وقت یادم نمیره، من اینو همیشه در ورکشاپ ها میگم، من اولین بار که فهمیدم من یک دیزاینر واقعی نیستم زمانی بود که سال سوم یا چهارم دانشگاه بودم، طراحی صنعتی میخوندم. دوستان معمار میتونن جستجو بکنن بشناسن یا شاید هم میشناسن. یک آقای دکتر غریبی هست، معمار خیلی مشهور ایتالیایی محسوب میشه، ایرانیه، از در واقع خانواده شناخته شده تهرانی در خیابون یخچال تهران، در قلهک یخچال تهران خانواده بودن به صورتش در واقع از این خانواده اصیل به اسم خانواده غریب. ایشون از اونجا رفته، از اون خانواده که رفته ایتالیا، سالهاست ایتالیا زندگی میکنه. آقای غریب، دکتر غریب وقتی که اومده بود اینا، من حالا شانس اینو داشتم که این مدت اون زمان که هنوز دانشجو بودم باهاش کار میکردم، در واقع زیر دستش کار میکردم. اولین باری که من فهمیدم که ما از طراحی چجوری باید استفاده کنیم در دانشگاه نبود، با وجود که 3 سال از دانشگاه گذشته بود. خب این داشتم سال 4 بودم تقریبا. این بود که من رفتم خونه ایشون که میمد تهران، یه سری پروژه های کوچیکی میگرفت، دیگه الان نمیاد. اون زمان مادرش تو تهران هنوز در قید حیات بود، میومد پیش مادرش رو ببینید. ضمن در ایران هم یه سری پروژه انجام میداد برای دوست و آشنا این چیزا. من هیچ وقت یادم نمیاد میز ناهارخوری خونهشون یک میز خیلی مدرن، خود خونهشون هم یه خونه سنتی بود خیلی قدیمی در قلهک با خونه باقی که البته متاسفانه الان ویران شده، ولی خونه از بیرون کاملا سنتی بود ولی از داخل کاملا مدرنش کرده بود. خیلی جالب. یه میز مدرن شیشه‌ای خیلی بزرگ داشت و من وقتی که وارد شدم یه بار برای که برم اولین جلسه، دیدم که روی میز شاید 500-600 تا ورق پوستی ریخته و ایشون داره خط میکشه فکر میکنه. اولین بار دوزاری من که فکر کرد، یعنی طراحی به درد فکر کردن میخوره، اونجا افتاد. در دانشگاه یاد گرفته بودم طراحی ولی خیلی متوجه چیز نبودم که بیان ایده ها. نمیخوام ایده ها رو نشون بدم، من میخوام بیان بکنم. خب مثالی که میخوام اینجا، یه مثال دارم که ببینید. معمارا شاید بدونن این کار چه کاریه، خیلی مشهوره. چی؟ اتودشو دارم میگم، میدونم ولی این اتود چیه؟ آره این آقای فیلیپ ستارک که دیزاینر مشهور فرانسویه که کاخ الیزه، کاخ رئیس جمهوری رو ایشون دیزاین کرده در اینتریورشو. این کار خیلی مشهوری از ایشونه، آبمیوه‌گیریه که شرکت آلسی تولید کرد، دهه 90 بود. آقای ستارک این کاغذ که در این رفته بوده توی یک رستورانی در واقع یادم هم نیست کجاست، جزیره از یک جزیره در ایتالیا، اونجا داشته خرچنگ میخورده و در حین خرچنگ خوردن خب فرمای خرچنگ و این چیزا مرکب چیزای در واقع جانوران دریایی که چیزه در ذهنش شروع میکنه فکر کردن و نتیجهش این میشه که یک دونش حداقل الان که تولید انبوه هم شده یک چیز قطعه فلزی یک پارچه است، فکر میکنم حداقل $500 ارزش تولید انبوه شده. $500 چون به عنوان یک معمارا الان خیلی استفاده میکنن در دکوراسیون داخل است، میخوان عکس بگیرن، صحنه سازی بکنن، معمولا جوسی سالیف، اسمش هم جوسی سالیفه گذاشته میشه. خب من چیزی که میخواستم بگم که تفکر بصری در واقع چه کمکی میکنه، این همکاری بین، اگه ما بتونیم هممون بصری هم فکر کنیم یا ایده‌مون بصری با هم شیر بکنیم، یک کمکی میکنه به ما، باعث میشه که ماهیت موضوع رو راحت‌تر درک کنیم. من به جای اینکه چرا وقتی من میگم برای مثال یک
یک نرم افزار، یک اینترفیس خیلی عجیب، ذهن من از عجیب یک چیزی میگه، در ذهن شما عجیب یک چیز دیگه است. حالا برای اینکه من بتونم موضوع رو بیشتر درک کنم، ما و شما بتونید کامن سنس داشته باشید، یک در واقع اشتراک مفهومی و درکی داشته باشید، در واقع وقتی که من اینو رو بیارم روی کاغذ خیلی هم ساده اسکیز بزنم بهتون نشون بدم، شما متوجه میشید اون چیزی که من میگم که خیلی جالب، خیلی خاص یعنی چی، منظور من چیه. بعد ممکن شما بگید که خاص نیست. خب در مورد موضوع امکان اینو اجازه میده که اسکیز، وقتی که اسکیز انجام میدی یا اسکچ انجام میدی، جای بحث رو باز میکنه. خیلی ساده. چرا؟ چون اسکچ چیز تمام شده نیست. من اگه برای مثال براتون یک طرح سه‌بعدی آنچنانی ساختمون بیارم اینجا نشون بدم، شما چون دیگه با فینیشینگ دارید میبینید جای بحث وجود نداره، فوقش یا خوشتون میاد یا خوشتون نمیاد. ولی اگه این من به صورت اسکیز بیارم نشون بدم، چون ناقصه، خودتون هم احساس میکنید مثلا نمیشد اینم اینجوری بشه، جای بحث میشه، نظر در واقع گفتمان رو بالا میبره، امکان جستجوی ایده‌های جدید بیشتر میشه و ارتباط و انتقال موضوع به دیگران رو راحت تر میکنه. به خصوص در تفکر دیزاین ما در مورد تیم‌های چند تخصصی داریم صحبت میکنیم. هدف این نیست که دیزاینرها بشینن دور هم، هدف این نیست که یک تخصصی بشینه دور هم، بلکه چند تخصصی، همون شرکت آیدیو در هر تیمش افراد عجیب غریبی وجود دارن، جامعه شناس و مهندس و نظامی هم حتی وجود داره که میشنن دور هم و به یک ایده میرسن. یکی از خروجی‌های تفکر بصری پروتوتایپ سازیه. پروتوتایپ سازی هم یا بهش در فارسی بعضی وقتا بهش میگن نمونه سازی، یک چیزیه که خیلی اهمیت بزرگی داره، چون میگن که هر چقدر ما سریعتر بتونیم ایده‌هامون رو ملموس‌تر بکنیم، میتونیم راحت‌تر، سریعتر شکست میخورن، راحت‌تر از دستشون میگیم، ازشون دل میکنیم. چرا؟ چون وقتی روی یک چیزی بیش از حد کار میکنیم عاشقش میشیم. درنچه وقتی که پروتوتایپش رو بتونی سریع بسازی، یک چیزی رو سریع ملموسش بکنی، نمونه اولیه درست بکنی، این خیلی راحت تره برای اینکه با بقیه ارتباط برقرار کنی، بگی من در مورد این داشتم صحبت می‌کردم و حتی اگه این نتیجه هم نداد بذارین کنارش، یه راه حل دیگه ای فکر کنید. به عبارت دیگه قابل لمس کردن ایده. برای مثال اینجا دارن یک پروتوتایپ می‌سازن در یکی از ورکشاپ‌های فکر می‌کنم در واقع که برگزار شد توسط آیدیو، ولی من یک چیزی میخوام پروتوتایپ اولیه‌اش اینجا نشون بدم، نمیدونم تا به حال می‌بینم این چیه. پروتوتایپ اولیه فیسبوک آغازش از اینجا شروع شد. یعنی این پروتوتایپینگ لزومی نداره یک چیز عجیبی وجود داشته باشه. پروتوتایپ مثلا ببین اون زمان که عکس فیلم‌ها داخل جرده‌های چیز داشتن، پلاستیکی داشتن، فیلم‌های در واقع نگاتیوها میخواستن، خیلی کار مشهوریه تو کتاب آقای کلی، در یک کتاب دیگه که بهتون معرفی خواهم کرد، هنر نوآوری آخر جلسه معرفی میخواهم کرد که به فارسی هم ترجمه شده، The Art of Innovation، ترجمه بعدی هم نیست. در مورد اون کتابم در مورد این کیس صحبت میکنه. این هم میخواستن یک وسیله جراحی مغز طراحی بکنن، سر جلسه وقتی میخوان با هم صحبت بکنن میبینن یه گیره و این چیزا رو با چسب میچسبن، میگن منظورمون اینه، شبیه یه تفنگی باشه که در واقع داره روی این با شکل تفنگی که روی مغز قابلیت کنترل بیشتر داره. آقای اوستروالدر فکر می‌کنم میشناسین احتمالاً. چه شخص افرادی اینجا بوم، شما استارتاپ هایی که اینجا وجود داره، بوم مدل در واقع بیزینس کسب و کار. آقای اوستروالدر
یکم خیلی هم جالبه، آقای استوانده هنوز خیلی مشهور هم نشده بودن. ایشون همزمان با من داشتن در سوئیس تحصیل می‌کردن، خودشون سوئیسی هم هستن. سوئیس تحصیل می‌کردن و من هم در انگلستان. هنوز هم همینجوری ایشون یک وبلاگ داشتن در مورد همین کتاب داشتن کار می‌کردن. یعنی کتاب که نبود، هدف کتاب نبود. پروژه پایان‌نامه‌اش مدل در واقع کسب و کار. بعد من باهاش با هم آشنا شدیم. من تو پایان‌نامه‌ام یک بخشی داشتم در مورد فرآیند دیزاین بررسی می‌کردم. ایشون هم در واقع با هم تبادل داشتیم و ایشون در کتابش از قسمتی از اون فرآیند و از اون چیزایی که من پیدا کردم منم در پایان‌نامه‌ام، یعنی اینجوری اون زمان هنوز آقای استوانده خیلی مشهور نشده بودن. ولی آقای استوانده در کتاب اون هم کتاب بوم مدل کسب و کار اونم پیشنهاد میکنم، در اونم یک بخشی داره در مورد تفکر دیزاین. اون کتاب هم توسط همین انتشارات آریانا ترجمه شده با مجوز رسمی خود هم آقای استوانده و چیز در واقع ناشر کتاب. پیشنهاد میکنم کتابم حتما بخونید. ایشون در چیز میگه که در تخصص دیزاین در همین کتاب میگه که بیزنس مدل جنریشن، میگه که در تخصص دیزاین پروتوتایپ ها در بصری سازی و آزمایش قبل از اجرا نقش دارند، ولی آنها نقش بسیار مهم دیگری هم به عنوان ابزاری برای جستار و پرسش هستند ایفا میکنند. یعنی به عبارت دیگه اگه بخوایم مقایسه بکنیم، ما یک پروتوتایپ هایی داریم برای آزمودن و یک پروتوتایپ هایی داریم برای یادگیری. یعنی پروتوتایپ هم برای آزمایش استفاده میشه هم برای یادگیری. ولی در مدل های کلاسیکی که از پروتوتایپ در مهندسی صحبت میشه بیشتر وسیله آزمایش رو داریم. ولی ما بیشتر در مورد در تفکر دیزاین در مورد یادگیری وسیله برای اینکه چرا؟ چون اینجا هم اگه بخوایم جمع‌بندی بکنیم حس مالکیت رو بیشتر میکنیم. واقعا حرف ندارد وقتی که شما UI کار میکنید، UX کار میکنید، وقتی که با پروتوتایپ میریم پیش مشتری و با مشتری شروع میکنید، مشتری چون هنوز شکلی نگرفته حس مالکیت میکنه، احساس میکنه. ولی اگه شما UI کامل رو ببرید جلوش بذارید میگه که نه نمیشه حالا این سبز قرمز بشه، نمیشه این چیز آیکون بیاد اینجا. ولی وقتی که باهاش کار کنید حس مالکیت بهش میده. شناسایی راه‌حل‌های ممکن، راه‌حل‌هایی که عمیق‌تر سازی بینش یا اینسایت، اون چیزی که در ذهن وجود نداره، در سطح وجود نداره. ترویج همکاری میان رشته‌ای، چون پروتوتایپ کمک میکنه که افرادی هم که در اهل اون رشته نیستن بتونن صحبت کنن، چون یه چیز بصریه، قابل لمسه و بهبود قابلیت دید و پیش‌بینی آینده است. به عبارت دیگه پروتوتایپ سازی اساس گفتمان خلاق است. خب پس ما بصری سازی رو یاد گرفتیم، باهاش آشنا شدیم. یکی از خروجی زیر مجموعه های بصری سازی پروتوتایپ سازی که یعنی ملموس سازی رو هم آشنا شدیم. یکی از موضوعاتی هم که میخوایم باهاش آشنا بشیم تفکر واگرا و همدل است. چه افرادی اینجا تا به حال در جلسات برینستورمینگ شرکت کردن؟ خب برینستورمینگ رو ما در فارسی بهش ترجمه کردن میگن طوفان فکری، ولی من بیشتر باز اینجا خودم نظر دارم، معتقدم که از طوفان خیلی بارش بهتره، بارش فکری. در این خاطرم در کتاب جدید که ترجمه کردیم که در مورد این ابزارهایی که امروز داشتیم باش در مورد صحبت می‌کنیم، در مورد اصلا کلاً یک کتابیه که خیلی به درد می‌خوره و همین 20 روز دیگه احتمالاً چاپ میشه باز توسط آریانا. در مورد برینستورمینگ در مورد یک بخش کامل در موردش وجود داره. امروز هم من در اختیارتون گذاشتم در مورد قوانین برینستورمینگ رو در اختیارتون گذاشتم. این قوانین آیدیوس قوانینی که در مورد برینستورمینگ، حالا در مورد قبل از اینکه در مورد برینستورمینگ صحبت بکنیم
ببینید که در واقع تفکر همگرا چیه. همیشه میگن همگرا و هموارگرا در واقع میگن که دیزاینرها این قابلیت دارن که هی سویچ بکنن از واگرایی به همگرایی و همگرایی به واگرایی. خب هر واگرایی و همگرایی هم که ریتمی که میگذره باعث میشه که یک تعالی، یک پیشرفتی، ارتقایی هم رشد ایجاد بشه. حالا برای اینو بیشتر بدونیم من میخوام با نمودار نشون بدم که در ذهنتون بمونه. تفکر واگرا دنبال ایجاد گزینه است. یعنی فکر کردن به گزینه‌های مختلف، تعداد. همگرا انتخاب گزینه است. به عبارت دیگه اینجا تولید میشه، در اونجا سنتزی اتفاق میفته. به عبارت دیگه اگه نگاه بکنیم اینجا همون مرحله برینستورمینگه. برینستورمینگ هدف دیگه این نداره. اصلا این تفکر رو لطفاً بزن کنار. برینستورمینگ ایده پردازی نیست، زیر مجموعه‌ای از ایده پردازی. هدف برینستورمینگ تولید انبوه ایده است. کیلویی ایده. اینو یادمون باشه، ما ایرانی‌ها به کیلویی خیلی اعتقاد داریم. پایان‌نامه هر چقدر ضخامتش بیشتر باشه یعنی کار بیشتری شده، ارزشش بیشتر. خب اینجا تنها جاییه که در دنیای غرب میگن کیلویی ارزش دارد. هدف از برینستورمینگ تولید انبوه تعداد زیاد ایده است. چرا؟ چون ایده اینه که هر چقدر تعداد زیاد ایده تولید بکنه یک شخص، هی تخلیه ایده بکنه، امکان اینکه از بین این ایده های تولید شده چند تاش موفق تر باشن بیشتره. برینستورمینگ در واقع این مرحله است. و اگه توجه کرده باشیم به یک مقدار مغز رو نگاه کنیم، اینجا مغز رو برعکسش میکنیم با اون شکل. این بخش مرحله تولید ایده نیمکره راستیه. حالا اینجا چپ افتاده چون نمیدونستم نمیدونم اینجوری چیه. راست مغز، تفکر راست مغز، تفکر خلاق تولید ایده میکنه. ولی خب به آدمای خلاق وقتی یه ایده میگه که تولید خلاقیت بکنی، جایی هم باید میگه که آقا استاپ، بیست، لطفاً بیست، دیگه از این بیشتر نباید. خب یه جایی باید بیسته و بعد اونجا منطق میاد وارد بازی میشه، نیمکره چپ مغز وارد میشه. نیمکره چپ باعث میشه که خب حالا که ما 70 تا ایده داریم، یک KPI هم داشتیم، یک تعاریفی هم داشتیم. حالا این ایده ها رو بزن کنار این KPI رو بسنجیم، ببینیم کدوماش. در نتیجه گزینه ها، ایجاد گزینه اینجا میشه انتخاب گزینه، کم کردن گزینه. از 70 تا ایده تولید شده 3 تاش به مرحله بعدی منتقل میشه. چیزی هم که بدونیم که در واقع برینستورمینگ در دنیای تبلیغات مشهد گرفته. آقای آلکس اوزبورن اولین کسی که برینستورمینگ رو به شکل اصلا کلمه برینستورمینگ رو ایجاد کرده. اگه اون سریال معروف مدمن رو دیده باشین که میدونید منظورش مدیسون در واقع مردهای خیابون مدیسون که معروفه، خیابون راسته ای از نیویورک که همه شرکت‌های تبلیغاتی نمیشن. این آقای اوزبورن اولش هست که در واقع ایده کلاسیک دانش فکری رو ایجاد کرده، برینستورمینگ رو ایجاد کرده. چرا؟ چون اونجا با احتیاج داشتن که ایده های زیادی تولید بشه در شرکت‌های تبلیغاتی. هنوز هم خیلی استفاده میشه. ولی یادمون باشه لطفاً اینجا من برای که بریف کرده باشم داستان یک قوانین دارد. در شرکت آیدیو که من شانسی اینو داشتم که در شعبه لندنش با شعبه لندنش کار کردم، این قوانین رو دقیقاً بالای اتاق‌های برینستورمینگ پیشنهاد میکنم. دوستان آقای جرمان حتما تو اتاق برینستورمینگتون این کار رو انجام بدید. این قوانین رو بالای اتاق برینستورمینگ میچسبونن. اتاق‌های برینستورمینگ اونا هم یکی نیست، چند تا برینستورمینگ دارن. چرا؟ چون میگن وقتی یک تیمی برای یک پروژه وارد یک اتاق برینستورمینگ میشه، همیشه باید برینستورمینگاشو در اون فضا باشه. چون مموری فضایی، مموری سه‌بعدی خیلی تاثیر داره روی خلاقیت.
این قوانین دقیقا اونجا نوشته شده. اولین قانونش اینه که از قضاوت بپرهیز. برعکس اون چیزی که در سازمان‌های مختلف مملکت دیدم که میگن که ما برین‌استورمینگ انجام میدیم، میشینه شروع میکنه، من میگم که این کار انجام، نه این ایده خوبی نیست، این نه ایده خوبی نیست، اصلا نباید باشه. ما کاری نداریم اونجا، تولید ایده است، ارزیابی ایده ها وجود نداره اونجا. ایده های عجیب غریب و سنت شکن اصلا باید ترویج بشه به جایی که اتفاقی که میفته در برین‌استورمینگ هدف اینه که روی ایده های همدیگه ایده بسازیم. مسابقه ایده که من ایده دادم شما ایده دارید بعد آخرش بیان بیرون بگیم که ایده شما برنده شد نیست. داستان اینه که من یه چیز میگم و شما بر اساس اون ایده من یک چیزی رو کاملتر میکنیم و اون ایده رو ایشون کاملتر میکنه. این خیلی مهمه در برین‌استورمینگ. این که در واقع روی موضوع تمرکز داشته شد. خیلی وقتا ایده برین‌استورمینگ منحرف میشه، اصلا این موضوعات وارد خصوص در کشور ما وارد مباحث سیاسی و اقتصادی این چیزا میشه، یادمون میره اصلا در مورد چی داشتیم کار میکردیم. و برین‌استورمینگ به معنی این نیست که یه دفعه همه با هم صحبت کنن، هیچ کسی هم نیست. باید همه دیگر رو بشنون. هر چقدر میتونیم باید برین‌استورمینگ رو سعی کنیم که ویژوال‌ترش بکنیم، بصری‌تر. مهم اینجا این نیست که بگیم که آخه من طراحی بلد نیستم. خب مادرن اینجوری که میتونی بکشید. اینکه هر کسی بلده. بصری سازی لزومی نداره. هیچ کس اونجا نمیسنجه که شما چقدر خوب طراحی کردید. بفهمید. یه دیزاینر صرفا یک در واقع در طراحی بود. نه لزوما نه. من خیلی از دیزاینرها بزرگ رو میتونم این کاراشون نشون بدم که ببینید که طراحیشون چیز وای نیست که بگید چی طراحی جالب. و تولید انبوه معمولا در برین‌استورمینگ ها مثل این بازی ها میگن که مقیاس بزنید، ساعت میزنن 45 دقیقه 80 تا ایده، باید به 80 تا ایده برسیم، خودمون رو باید بکشیم به 80 تا ایده برسیم. این در واقع تخلیه ایده‌ایه که باید انجام بشه. این قوانینی که مال آیدیو. اینم بر من در حسب تجربه‌ام اومدم مراحل رو براتون جمع‌بندی کردم که چه کارهایی باید انجام بدیم. اگه امروز رسیدیم یک تمرینی رو انجام میدیم که در واقع این برین‌استورمینگ با این شکل انجام بدیم. برین‌استورمینگ یک فرآیندی داره. اینجا در واقع 9 قدم یا در واقع مرحله بارش فکری رو هم میتونیم در موردش رو در واقع چیز کنیم. در بارش فکری همیشه یک نفر به عنوان تسهیلگر یا فسیلیتیتور حضور داره. اون شخص دخالت میکنه و بیشتر کنترل میکنه، همه این چیزها رو انجام میده که بقیه بتونن تولید بکنن. ایشون فقط کنترل کننده تعداد و زمان این که از این موضوع منحرف نشه. و نمیگه که ایده شما خوب نبود، نه اصلا نگو، صحبت نکن شما. یه چیزی که زیاد اتفاق میفته در ایران من دیدم، دور میز میشینن برین‌استورمینگ میکنن و میگن که خب اول از شما شروع میکنم، شما بگین بعد شما بگین بعد شما بگین. این اتفاق بدیه. چرا؟ چون وقت ایشون الان ایده‌ای نداره، بعد هی دنبال اینه که الان به من داره میرسه، نوبت به من میرسه، من باید ایده بگم، نمیرسه، چیزی نداره. اصلا اینجوری نوبتی هم نیست. هر کسی ایده‌ای داشت شیر میکنه. الان اون چیزایی که به اسم پستیت ما میشناسیم که البته برندیه که به این کاغذهای پشت هستار مال چیز گفته میشه، این پستیت ها بیشتر برای در جلسات ایده پردازی خیلی استفاده میشه. شما ایده‌هاتون رو یادداشت میکنید و با شیر میکنید، بعد اینا رو با هم بازی میدید. فقط تفاوتش اینه که این نمونه‌های، حالا مثلا اینم چیزی تو پرانتز بگم، این نمونه‌هایی که داریم که همش ساخت چینه، اینا مثل همین چیزی که می‌بینید چسبندگیش خیلی کمه. نمونه‌های آمریکاییش که پستیته که مال تریمه، واقعا سالها هم به چسبونی چیز نمی‌کنه و به همین خاطر شما می‌تونید
این ایده ها رو وقتی که چیدیم بعد بیاریم اینجا و روش دیگه بچینیم، بتونیم انتخاب بکنیم ازشون، در مرحله همگرایی باشون بازی بکنیم. چیز یه مقدار تکنیکال ربطی به دیزاین به همین خاطر که من تمام این چیزها رو گفتم، یعنی این قوانین گویای اینه که برینستورمینگ همین چیزی که آقا من خیلی وقتا میبینم میشینیم دوباره هم میگیم که آره چه خوب میشد که اینجوری باشه، بعد شما میگید نه بهتر اینجوری. ما جلسه برینستورمینگ داشتیم، این جلسه برینستورمینگ نیست. جلسه برینستورمینگ باید یک قوانینی داشته باشه و یکی از چیزهایی که آیپیو داره خیلی هم جالبه، در اتاقای برینستورمینگ یه سری ابزارهایی داره الان که خوراکی و همه چیز رو در داخل اتاق نگه می‌دارن، برای اینکه هیچ کس اگه گرسنه شد، تشنه شد، هی دغدغش نشه که هی کی تموم شه من برم لیوان آب بخورم. خب یکی اینه، یک سری چیزا و ابزارها مثل بازی‌ها، مثل لگو، مثل این چیزا هم در اتاق‌های برینستورمینگشون هست، برای اینکه این بازی‌ها باعث میشه که ذهنتون بازتر بشه. کاری هم که انجام میدن قبل از جلسه برینستورمینگ، همونجوری که اینجا من براتون توضیح دادم، از طریق تمرینی کوتاه ذهنتون رو گرم بکنید. ذهن رو گرم کردن مثل اینه، مثلا این بازی که ما در یه خوب دارم، یه مرغ دارم، یه مرغ دارم یکی از بازی‌هایی که ذهن رو جمع. چرا؟ چون شما باید متمرکز باشید. چیز چرتیه ولی ذهنتون باید جمع بشه. یعنی اگه دور یک میز جمع میشین قبل از اینکه بخواین در واقع برینستورمینگ شروع کنید، یه مقدار باید ذهناتون به همونجا گرم بشه، مکان رو احساس بکنید. یکی از بازی‌های دیگه اینه که یه نفر شروع میکنه، هر کسی از این کاغذ نه، پستیت لزوما نه، یه کاغذ، هر کسی یه کاغذ داره جلوش، بعد توی این کاغذ یه کلمه می‌نویسه. بعد همه میدن کاغذ قبلی رو میدن به نفر سمت چپی. اون نفر سمت چپ باید کلمه اون رو بخونه، اون کلمه رو تبدیل به یک جمله بکنه. بعد اینو باز برمیگردن، خیلی سریع باید این اتفاق بیفته. هر کسی یک کاغذ از قبلی دریافت میکنه، یک کاغذ به بعدی میده و هی باید این جمله رو باید تکمیل کنه. باید چی که ذهن گرم بشه. بعد از اون برینستورمینگ شروع میشه. معمولا این کار رو انجام میدید و باورتون نمیشه همین یه مرغ دارم چقدر تاثیر میذاره روی جمع شدن یک برینستورمینگ، یعنی این جمع خودش رو احساس کنه، تیم احساس بکنه و بعد شروع بشه. حالا اگه امروز فرصت کردیم که حتما این تمرین رو هم انجام ولی یه تمرین دیگه هست حتما چی؟ یه مرغ دارم هم انجام چرا که